من خواهش میکنم چون باباها خیلی زحمت میکشن تا بالاخره شب عروسی پا بگیری، دست خیلی قشنگ به افتخار باباهاتون بزن. به افتخار سلامتی همه باباهای پولدار. خیلی کم بودن تعدادشون اینجا. من به افتخار باباهای بی پول، تقریبا همه در زیر خط فقر زندگی میکنید، خودتون میرسونید که داستان چی. بچه که بودم همیشه با خودم فکر میکردم لابد پول و ثروت و رفاه و امکانات برای آدم خوشبختی میاره و این باور کودکی من بود. اما وقتی بزرگ شدم دیدم درسته، پول و ثروت خوشبختی میاره. کی گفته که پول بده یا چیزه؟ من خواهش میکنم، میدونید اگر بابای بی پول نتونست پولی کسب کنه، نتونست درآمدی آنچنانی داشته باشه، تلاشش رو کرد، عمرش رو گذاشت، تمام دلخوشش این بود که فردا مردم بگن این بچه سر سفره باباش بزرگ شده و این براش یک مدال افتخار بود که تو جامعه سرش رو بالا بیاره. به افتخار همه مادرای دلسوز. به افتخار سلامتی همه این مادرای دلسوز و مهربون، اون مادرایی که هر وقت سر سفره غذا کم اومد اولین نفری بودن که دست از غذا کشیدن، گفتن ما سیر شدیم که بچه ها. یعنی خنده نداشت، بعد بغض میکرد. من لم شما دستمون نیومده امشب، شما اصلا کی هستین؟ از کجا اومدین؟ به افتخار و سلامتی اگه میدونستم از اولش گریه میکردم که بخندید. به افتخار سلامتی اون مادری که تو آشپزخونه خورش قیمه درست میکرد، زهر مار. مادر خودتم بود میخندیدی؟ تو آشپزخونه خورش قیمه درست میکرد، دید گوشتا کمه، بچه ها زیادن، به خاطری که بین بچه ها دعوا نشه نشست همه گوشتا رو تنهایی خورد. من عاشق سیاست. ببینید آهنگای قدیم، فیلم و سریالای قدیم، همون پدر سالار چقدر باحال بود. منتظر بودیم ببینیم کی اون آذر چش سفید دست از سر این لجبازیاش برمیداره. سریالای من عرض میکنم همه چی قدیمش یه چیز دیگه ای بود. بعضیا تو سالون فکر میکنم من دارم لابو شر رو بر میگم، اما حقیقت داره. سریالای قدیم کجا؟ سریالای امروز نگاه میکنی، سریال جم، ماهواره، سر و تهش معلوم نیست. پسره میاد به پدرش میگه پدر اخیراً با دختری به نام جسیکا آشنا شدم، بعد جوری بهش دلبسته شدم و میخوام باهاش ازدواج کنم. پدرش با تعجب میگه کی بابا؟ بسیار متشکرم. روحش شاد، خواننده خوب و ارزشمند کشورمون، زنده یاد فرهاد. فرهاد رو قطع به یقین دیگه همه شما عزیزان میشناسین، درسته؟ فرهاد، باور بفرمایید عزیزان، در زندگیم تا حالا این همه آدم بیحال رو یه جا ندیده بودم. سعادتی بود نصیب بنده شد. در واقع اشکالی نداره، بالاخره اون پیش میاد. به نام خداوند جان و خرد که از این برتر اندیشه بر نگذرد. دوستان عزیز، خانم ها، آقایان، Ladies and gentlemen، سلام. بسیار متشکرم از اینکه منو ضایع کردید با این جواب سلامتون. شاید سالن اشتباه اومدیم. چجوری اصلا؟ خیلی هماهنگ عمل میکنید، من تبریک میگم بهتون. همینجوری جلو برید موفق میشید. قبل از اینکه کارم رو شروع کنم
یک راز رو میخوام با شما خوبان در میان بذارم. آقایون بالا غیرتن یه امشب رو راز نگهدار باشید. اتفاقا خانم ها بسیار راز نگهدارتر از آقایونه. این که شما میبینید خانم ها یک سر و یک راز رو به هم میگن، در واقع این عزیزان میخوان در حفظ اسرار با هم شریک. ما داشتیم میومدیم سمت سالن، تو مسیر ترافیک سنگینی بود، خانمی جلوتر از ما رانندگی میکرد. چه عذابی کشیدیم ما تا رسیدیم اینجا. من خودم به شخص وقتی در خیابانهای تهران رانندگی میکنم، وقتی خانمی جلوتر از من رانندگی میکنه من ماتم میگیرم، چون دو خصوصیت عمده در رانندگی بانوان وجود داره: یک، اینکه راه نمیرن، دو، راه نمیدن. به لاین سرعت میچسبه، تکونم نمیخوره. حالا تا هی بوق بزن، هی نور بالا بده. وقتی میرسی بغلش نگاش میکنی، میبینی صندلی رو چسبونده به فرمون، دو دستی این فرمون رو گرفته، فرمون در نره و تمام تلاشش اینه که سپر ماشین رو ببینه. یکی نیست بگه خواهر من ماشین آیرودینامیک 206. اما این یک مسئله. یه مقدار سرصدا و هم همه تو سالن هست، عامل اصلیش اول از همه بچه ها هستن و این طبیعیه. شماها اگر جایی رفتید در یک مهمانی، در یک همایش، بچه بود و دیدید بچه سرصدا نمی کنه، باید در سلامت اون بچه شک کنی. بچه باید شلوغی کنه. بزرگی میگه مردان و زنان موفق و بزرگ امروز کودکان جسور دیروزن. اما دومین عامل سرصدا در همین سالن خانم ها هستن، به خاطر اینکه تحقیقات دانشمندان نشون داده خانم ها دو برابر آقایون حرف میزنن. برای اینکه خانم ها هر حرفی رو باید دو بار بزنن تا آقایون متوجه بشن. جالبه، من یک مطلبی رو گفتم به نفع خانم ها، خانم ها خوشحال شدن، شروع کردن دست زدن. نگاه کردم لابلای جمعیت، دیدم عده‌ای از آقایونم دارن دست میزنن و این نشانه این که امشب درصد زنزلیلی در این سالن از حد مجاز بیشتره. من تبریک میگم به آقایون. واقعا ما مردها موجودات بیچاره‌ای هستیم. آدم وقتی پسر دنیا میاد، همون که بچه است، نه زلیله، نوجوان میشه رفیق زلیله، زن میگیره زن زلیله، پیر میشه بچه زلیله. بیچاره این مرد وقتی هم میمیره میگن زلیل مرده. نه، از اونجایی که من میدونستم همه شما به زبان فرانسوی مسلط هستین، گفتم یه مقدار فرانسوی براتون بخونم. دوستان، من خلاصه‌وار سبک‌های موسیقی رو خدمتتون معرفی میکنم و شما به من بگید که چه بخونم براتون. سبک‌های موسیقی شامل سنتی، کلاسیک، پاپ، جاز، راک، رپ، چی بخونم براتون؟ ماشاءالله همه رپی هم. به قیافه‌هاتون نمیخوره. اجازه بدین انتخاب. نه ببین عزیزان، اینجور درست نیست. شما خوشتون اومده رپ رپ آهنگای اینجوری، شما خوشتون میاد دست میزنین، بعدا شما میرین خونه هاتون منو میبرن. این مدلی که نمیشه. یه جور باشه که همه چی در تعادل باشه. من یه خط سنتی میخونم، خدا میدونه اگر در این مرحله از شما من نمره قبولی بگیرم، بعد از اون دیگه این سالن انفجر یا انفجر و انفجار. به جون خودم دقت کنی، یه خط سنتی. من ترک شش قضا و ساغر نمی کنم. شهرام ناظری؟ بله، شوخی نیست، صدا عجیب و غریب. فقط 70 میلیون تومان هزینه اجراش، من رایگان صدا رو تقدیم میگو هوا. من ترک عشق و شاهد و ساغر نمی کنم، صد بار توبه کردم و دیگر نمی کنم. همین ابتدای کار میخوام یک توصیه دوستانه به آقایون داشته باشم. دو تا توصیه است، اولی از خودم، دومی رو من از شکسپیر تقدیمتون میکنم. آقایون حواستون رو خوب جمع کنید. خانم ها فقط در دو صورت گریه می کنن. یکی زمانی که فریب خوردن و دیگری زمانی که میخوان فریب بدن. این از خودم. اما شکسپیر چی میگه؟ شکسپیر میگه که هر وقت که خانم شما گریه میکنه،
میخواد خرتون کنه. اما هر وقت دیدین که خانمتون میخنده، مطمئن باشین که خرتون کرده.